امشب در 24 خط و نشان تازه ایالات متحده برای ونزوئلا و جمهوری اسلامی. And it's the illegitimate regime in Venezuela. Not only do they not cooperate with them. مارکو روبیو میگه دولت ونزوئلا غیرقانونیه و با مجرمانی مثل جمهوری اسلامی و حزب الله همکاری میکنه. در ادامه تنش واشنگتن و کاراکاس، ترامپ بار دیگه احتمال جنگ رو رد نکرد. تصویب قطعنامه حقوق بشر کانادا علیه جمهوری اسلامی در سازمان ملل. محکومیت سرکوب فرامرزی مخالفان رژیم از موارد مهم قطعنامه. حمله اوکراین به نفتکش روسیه در مدیترانه. مسکو تهدید به واکنش بسیار شدید کرده. پوتین میگه طرح اروپا برای استفاده از دارایی‌های مسدود شده روسیه دزدیه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش وزیر خارجه آمریکا در یک نشست خبری دولت ونزوئلا رو غیر مشروع خوند و گفت نیکولاس مادورو با جمهوری اسلامی ایران و حزب الله لبنان همکاری نزدیک داره و علیه آمریکا توطئه میکنه. به گفته مارکو روبیو، ونزوئلا نه تنها با آمریکا همکاری نداره، بلکه به طور آشکار با عناصر مجرم از جمله ایران و حزب الله همدسته. Well, thank you guys for coming today to cover us and to do this event. I wanted to start, I'm going to be very brief because I just want to get to as many questions as I can. I can do English, I'll answer Spanish if you ask Spanish. And then I'll answer it in English after I answer it in Spanish. So any other languages, you know, I'll be able to do it. But those two, and then, look, when I took over Secretary of State, I'll refer you back to the hearings we had in the Senate in January about the role I hope to play. And I believe very strongly this president was elected. One of the reasons why he was elected, very specific thing. خب همونطور که متوجه شده متاسفانه ترجمه فارسی صحبت‌های وزیر خارجه آمریکا روی این ویدیو نبود، اما در همین حال رئیس جمهوری آمریکا در مصاحبه با NBC نیوز در پاسخ به این پرسش که آیا توقیف نفتکش‌های ونزوئلا میتونه به جنگ منجر بشه گفت چنین احتمالی وجود داره. دونالد ترامپ در این حال تاکید کرد نفتکش‌های بیشتری مصادره میشن، اما از پاسخ به این پرسش که برکناری مادورو هدف نهایی واشنگتن یا نه خودداری کرد. خبرنگارمون آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، متاسفانه نتونستیم ترجمه فارسی صحبت‌های وزیر خارجه آمریکا رو بشنویم. اگر به اون اشاره بکنی ممنون میشم و اینکه چقدر الان به نظر موضوع سرنگونی رژیم مادورو جدی‌تر شده. خب این کنفرانس خبری باید بگم همین الان هم در جریان است. یکی از معدود کنفرانس‌های خبری است که آقای روبیو انجام داره در مقام وزارت خارجه، وزیر خارجه آمریکا و همچنین مشاور ارشد امنیت ملی دولت ترامپ. در آن واحد 2 پست دارد ایشون. ابتدا داشت ایشون در واقع میگفت به زبان‌های انگلیسی و اسپانیایی تسلط دارد، به هر سوالی به این زبان‌ها پاسخ خواهد داد. و بعد هم از همون ابتدا راجع به تلاش‌هایی که در کنگره آمریکا دموکرات‌ها می‌کنند برای اینکه جلوی برخی از سیاست‌های دولت ترامپ رو مخصوصاً در زمینه سیاست خارجی بگیرند. آقای روبیو متهم کرد دموکرات‌ها را که حتی اگر با یک سیاست دولت ترامپ موافق باشند، فقط به خاطر که آقای ترامپ اینو گفته است مخالفت می‌کنند. گفت خیلی از این سیاست‌ها رو تلگرافی نخواهد گفت و در واقع سیگنالی نخواهد داد که چه اتفاق خواهد افتاد. چند بار راجع به جمهوری اسلامی تا اونجا که من شنیدم صحبت کرد در قالب طرح خلع سلاح حزب الله و بعد همونجوری که شما گفتی در قالب ونزوئلا، اینکه دولت نیکولاس مادورو از نظر آمریکایی‌ها غیر قانونی است، جمهوری اسلامی و حزب الله کمک میکنن بهش و اینکه دولت نیکولاس مادورو با نیروهایی که اینها با کارتل‌های مواد مخدر کار میکنن در بعضی موارد حتی دوتایی با هم همکاری‌های بسیار نزدیکی دارند. و رئیس جمهوری آمریکا هم الان بعد از اینکه دستور داد از محاصره دریایی کنند ونزوئلا رو و ونزوئلایی هم گفتن که ناوگانشون رو میخواهند تانکراشون رو اسکورت نظامی بکنن، خیلی از کارشناسان اینجا میگویند که این ممکن است که وارد فاز نظامی بشود و واشنگتن هم میخواهد همین سیگنال رو بدهد که دیگه فقط فروش نفت تحریمی یک جرم حقوقی نیست، یه ممکن است که تبعات نظامی داشته باشد. از آقای ترامپ و آقای روبیو هی پرسیده می شود در مورد مجوز کنگره برای حمله نظامی زمینی به ونزوئلا
آقای روبیو امروز هم گفت آقای ترامپ از پاسخ دادن تفره رفت، ولی آقای روبیو امروز هم گفت که در طول 50 سال اخیر هیچ دولت دموکرات یا جمهوری خواهی اون قوانینی که بهش میگن وار اکت که در کنگره امریکا برای اینکه بخواهند در واقع رئیس جمهوری آمریکا رو پاسخگو بکنن قبول نکرده است. آقای روبیو این رو گفت و گفت دولت آقای ترامپ هم این رو قبول ندارد، ولی با کنگره همکاری خواهد کرد برای اینکه به عقیده دولت ترامپ اینکه کنگره پشت دولت ترامپ باشد قوی تر میکند پیام آمریکا رو. و دوباره تکرار کرد این ادعا رو که ایالات متحده منتظر کشورهای خارجی نخواهند بود که اجازه بهش بدن که از مرزهای خودش دفاع کنه. گفت دولت مادورو روزهاش به شمار افتاده است. ممنونم از تو آرش علایی در کنگره آمریکا. همین الان به من اشاره میکنن که اون بخشای صحبت‌های وزیر خارجه آمریکا مارکو روبیو با ترجمه فارسی آماده پخشه. گواتمالا، کاستاریکا و پاناما، همه این کشورها با ما برای ثبات در منطقه همکاری می‌کنند. در حوزه کارائیب هم کشورهای مثل ترینیداد، جامائیکا و جمهوری دومینیکن همکاری علنی و نزدیکی با ما دارند. حتی کلمبیا با وجود رئیس جمهوری غیرمعمولش نهادهایی دارد که بسیار نزدیک با ما کار می‌کنند و این روابط بدون هیچ مانع و آسیب ادامه دارد. همه اینها بسیار مثبت است، اما تنها یک کشور همکاری نمی‌کند و آن رژیم نامشروع ونزوئلا است. این رژیم نه تنها با ما همکاری ندارد، بلکه به طور آشکار با تروریست‌ها و گروه‌های جنایتکار همکاری می‌کند. برای مثال از حزب الله و ایران دعوت کرده تا در خاک ونزوئلا فعالیت کند. علاوه بر این به گروه ELN و شاخه‌های جدا شده فارک اجازه داده نه تنها در داخل خاک ونزوئلا فعالیت کنند، بلکه بخش‌هایی از این کشور را بدون هیچ مانع و محدودیت تحت کنترل خود داشته باشند. مهرزاد بروجردی، استاد علوم سیاسی در دانشگاه علم و فناوری میزوری به ما پیوست. آقای بروجردی، روشنه که دیگه خیلی بدون تعارف دولت آمریکا الان حرف از تغییر رژیم در ونزوئلا میزنه، اما مبنای حقوقی که مطرح میکنه به نظر خیلی استحکام چندانی نداره. یعنی فقط همین بحث قاچاق مواد مخدری که خب خیلی کشورها میکنن. از منظر حقوق بین الملل، از منظر روابط دیپلماتیک چقدر مرسوم هست اصلا چنین شیوهی که یک دولت بخواد باعث سرنگونی یک حکومت دیگر بشه؟ با درود خدمت شما بینندگان، بله این واقعا مرسوم نیست. ببینید ما باید چشممون رو روی واقعیت‌ها بذاریم. آقای ترامپ تا به حال حتی در رابطه با این قایق‌هایی که زدن و از بینشون بردن در آب‌های منطقه کارائیب نتونستن هیچ مدرکی رو بکنن که اینها واقعا مدارک قایق‌هایی بودن که داشتن حمل مواد مخدر میکنن. ما میدونیم ونزوئلا کشوری نیست که تولید کننده مواد مخدر باشه. بله محموله‌های مواد مخدر از اونجا هم مانند بسیاری از کشورهای دیگری که در امریکای لاتین وجود داره حمل میشن، ولی عمدتاً از طرف ونزوئلا میرن به طرف اروپا و نه اینکه به طرف امریکا بیان. حتی بسیاری از این قایق‌هایی هم که هدف قرار گرفتن مسیرشون به طرف امریکا نبود، بلکه به مسیر متفاوتی بوده که حمله بر این هست که قرار بودن به اینا به طرف اروپا چیز بکنن. برای این یه مسئله مشکل است. دوم اینکه ما لحاظ حقوقی خب این استدلالی که آقای روبیو میکنه که مثلا دولت ونزوئلا با کشوری مثل ایران یا حزب الله رابطه داره، این که مبنای حقوقی نمیشه برای حمله. برای مثال روسیه هم که هم با ایران هم با حزب الله این رابطه داره، شما دولت آقای ترامپ نمیاد بگه که ما میخوایم مثلا دولت آقای پوتین رو تنبیه بکنیم، بلکه هر چی که داریم میبینیم اتفاقا داره گرایش ها و افزایش معاملات مالی رو ما با روسیه میبینیم. بنابراین اینها به نظر من استدلال های قوی نیستن. آنچه که به چشم میاد نه تنها این صحبت خود آقای ترامپ، بلکه خانم سوزی ویلس هم که رئیس کارمندان کاخ سفید هستن، ایشون چند روز پیش در یه مصاحبه عملاً گفتن که هدف ترامپ در رابطه با ونزوئلا تغییر حکومت هست و نه مسئله زدن چند تا قایق و کشتن چند نفری که مثلا بخوان توی اون قایق ها باشن. این مسئله که ما مبنایی بر اساس شورای امنیت سازمان ملل نداریم و حتی این طرح به کنگره امریکا نمیره با در نظر گرفتن مشکلاتی که در رابطه با اون جنگ با عراق پیش اومد، همونجور که یادمون هست ادعاهای این که عراق سلاح‌های شیمیایی داره که بعد مشخص شد که واقعا خب دروغی بیش نبود. فکر میکنم از لحاظ حقوقی همه اینها روی مسئله ونزوئلا هم این چتر شک و تردید رو خواهد انداخت. یک سکوت نسبی، نمیگم مطلق، ولی یک سکوت نسبی هم در جامعه بین‌المللی می‌بینیم
حتی در بین قدرت‌های رقیب ایالات متحده آمریکا، از چین بگیرید تا روسیه، چه است دلیلش؟ آیا تصور اونها این هستش که خیلی خوب ونزوئلا در قاره آمریکاست، حیات خلوت اونهاست و خیلی لازم نیستش که ما مداخله بکنیم چون تهدید استراتژیک برای ما نیست؟ یا به گمان شما ممکنه چینی‌ها دارن حساب میکنن که خیلی خوب اگر الان بلند پروازی های این چنینی ایالات متحده در قاره آمریکا داشته باشه، پس فردا هم اگر ما بخوایم در تایوان کار دیگری بکنیم میتونیم عطف به همین اقدامات آمریکا بکنیم. بله، من فکر می‌کنم هر دوی این دلایلی که شما برشمردین هست و ضمناً نگرانی از عکس‌العمل‌های خود آقای ترامپ. درسته که میتونه چه کاری انجام بده در قبال این کشورها. ببینید خیلی از حرفای ایشون واقعا خب اعمال، ادعاها با واقعیت‌ها نمیخونه. اگر شما واقعا اونجوری که کاخ سفید ادعا میکنه قصدشون مبارزه با مواد مخدر هست، آقای ترامپ نتونست یک دلیل قانع کننده‌ای به وجود بیاره، ارائه بده، مبنی بر اینکه برای مثال چرا رئیس جمهور قبلی هندوراس رو که در دادگاه اصلا محکوم شده بود، زندان شده بود به خاطر اینکه نقش کلیدی داشت در این تجارت مواد مخدر، ایشون بخشیدن و آزاد کردن. این دوتا ادعا با هم دیگه نمیخونه. من فکر میکنم قدرت‌های دیگه هم اینو به عنوان حیات خلوت امریکا دارن نگاه میکنن. احتمالاً نگاه ترامپ هم به این مسئله این هست که با وضع کردن این تحریم هایی که بر ضد تانکرهای نفتی بود و توقف کردن اونها در آبها و محروم کردن ونزوئلا از اون، به اصطلاح میدونیم یک اقتصاد تک محصولی است دیگه، عمده سرمایه اونها از طریق همین مسئله نفت میاد و سبب بشه که مجبور نشن بخوان حمله به خاک ونزوئلا بکنن یا حتی نیرو پیاده بخوام بکنن در اونجا. این مسئله در رابطه با ایران هم اجازه بدین اینو خدمتتون بگم که به نظر من میتونه یک زنگ خطری هم برای تهران باشه، از این بابت که خب مثلا ما میدونیم پسران آقای شمخانی با اون امپراتوری کشتیرانی که راه انداختن، اونها هم این نوع تجارت ها رو میکنن، نفت رو و پهپاد بردن به روسیه رو اونها انجام میدن و لذا اینها هم میتونن در مرحله بعدی در این نوع تحریم‌ها قرار بگیرن که اون وقت برای فروش نفت جمهوری اسلامی هم میتونه بسیار مشکل ساز باشه. ممنونم از شما. مهرزاد بروجردی، استاد علوم سیاسی در دانشگاه علم و فناوری میزوری. مجمع عمومی سازمان ملل قطعنامه حقوق بشری پیشنهادی کانادا علیه جمهوری اسلامی را با 78 رأی موافق و 27 رأی مخالف به تصویب رسونده. محکومیت گسترده سرکوب فرامرزی مخالفان حکومت از موارد مهم قطعنامه امساله. در واکنش بعضی رسانه‌های رسمی در ایران میگن نتیجه این رأیگیری نشون میده اجماع گسترده‌ای برای تداوم نظارت بین‌المللی بر وضعیت حقوق بشر در ایران وجود نداره. خبرنگارمون مهسا مرتضوی از تورنتو با ماست. مهسا، اگه تعداد آرای ممتنع و مخالف رو هم بذاریم از تعداد آرای موافق بیشتر میشه، اما این قطعنامه چندین ساله که به همین منوال تایید میشه. این نکته گویای چه مسئله‌ای؟ فرداد، همونطور که خودت گفتی 78 رأی موافق در مورد این قطعنامه صادر شده. قطعنامه‌ای که 22 سال هست در مجمع عمومی سازمان ملل به رأی گذاشته میشه بعد از کشته شدن زهرا کاظمی در سال 2003. در پاییز همان سال این قطعنامه به شورای، در واقع به مجمع عمومی سازمان ملل معرفی شد و در دسامبر رأیگیری شد، کاری که سال‌ها داره تکرار میشه و شاید بشه گفتش که هر سال در همین مقدار رأی موافق رو جذب میکنه، به دلیل اینکه کشورهای دیگه‌ای که در این مجمع رأی دهنده هستن، تعداد همون 27 کشوری که رأی مخالف دادن یا 24 کشوری که غایب بودن یا مابقی کشورها که ممتنع بودن، اینها به هر دلیلی نمیخوان با جمهوری اسلامی درگیر بشن و نمیخوان که در واقع خودشون رو وارد این موضوع بکنن. با باب ری صحبت کردم، نماینده پیشین سازمان ملل، نماینده پیشین کانادا در سازمان ملل، در مورد اهمیت قطعنامه امسال. بشنویم برگردیم. خب من فکر می‌کنم دلیل اینکه این موضوع مهمه اینه که هر سال گاهی اوقات تغییر کوچکی در واژه‌بندی قطعنامه ایجاد میشه که به مشکلات مشخصی اشاره می‌کنه. ما می‌خوایم توجه افکار عمومی رو به اون جلب کنیم. امسال ما ابراز نگرانی‌های بسیار جدی داشتیم از سوی جامعه مدنی ایران در مورد اینکه
چه تعداد مجازات میشن و اینکه تعداد مرگ‌ها چقدر افزایش پیدا کرده، تعداد اعدام‌ها در حال افزایش و امسال به یک عدد بی‌سابقه رسیده. این وضعیت به همون اندازه جدیه که در هر زمانی از سال 1980 به این سو بوده. شما میدونید دوره‌ای بود که رژیم تازه در حال تثبیت شدن بود و حملات بسیار خشنی علیه مردم صورت گرفت. منتظر برگزاری دادگاه نمی‌موندن و مردم به سادگی کشته می‌شدند. دلیل اینکه ما دوباره به سال 1980 اشاره کردیم در شیوهی که این کار را انجام دادیم این بود که داریم از جامعه مدنی سیگنال هایی دریافت می‌کنیم که نگرانند. سطح خشونت علیه مردم در حال افزایش و داره بیشتر میشه، همونطور که در سال 1980 افزایش پیدا کرده بود. به همین دلیل که احساس کردن لازم توجه ها رو جلب کنن به اون چه داره اتفاق میفته یا اون چه که ادعا میشه در سال 1980 اتفاق افتاده بود. گزارشگر ویژه کمیسیون حقوق بشر هم به این موضوع اشاره کرده بود. بنابراین ما تونستیم به اون گزارش ارجاع بدیم و به همین دلیل بسیاری از مردم متوجه شدن که برای اولین بار در سالهای طولانی ما توجه رو به خطرات جدی جلب کردیم و داریم به ایران هشدار میدیم که همه ما در حال تماشای کاری هستیم که انجام میدن و ما ازش خوشمون نمیاد. برخی کشورها اقدامات قوی‌تری انجام میدن از نظر تحریم‌ها و چیزهای دیگه، اما برخی کشورهای دیگه فقط میگن ما آماده ما همراهی میکنیم و بگیم که این وضعیت رو نمیپسندیم. من فکر میکنم این رویداد مهمه در روند زندگی این قطعنامه. اینکه سال آینده چه اتفاقی میفته رو نمیدونم، اما کاملا مطمئنم که کانادا به اتخاذ این موضع قوی ادامه میده و در سازمان ملل وقتی صحبت از پرداختن به نقض‌های مشخص حقوق بشر در ایران باشه همیشه حاضره. خب همین صحبت‌های بابری هم نشون میده که لحن امسال این قطعنامه کمی متفاوت هست با توجه به تعداد اعدام‌ها، سرکوب‌های گسترده‌ای که در ایران توسط جمهوری اسلامی انجام میشه و خب این قطعنامه هم تاکیدش روی همین موضوع هست. باز هم نگاهی داشته باشیم اگر به کشورهایی که مخالف هستن، عراق، هند، روسیه، چین، اینها کشورهایی هستن که هر سال مخالفت خودشون رو اعلام میکنن، چیز جدیدی نیست. اما کشورهایی که هم فکر و هم پیمان هستن مثل آمریکا، بریتانیا، انگلیس، فرانسه، کانادا، اینها تمام کشورهایی هستن که هر سال دارن تایید میکنن، هر سال مقاومتر میشن نسبت به اینکه در مورد مسائل مربوط به حقوق بشری در ایران واکنش بیشتری نشون بدن، نسبت به مسائلی که همچنان هم در کانادا واکنش‌های گسترده‌ای رو داره. از طرف دولت کانادا هم بارها اعلام شده که در مورد وضعیت حقوق بشر در زیر سایه جمهوری اسلامی نگرانی‌های خودش رو داره. به همین دلیل هم هست که رژیم جمهوری اسلامی از سال 2012 در کانادا به عنوان یک رژیم حامی تروریسم شناخته میشه و به نظر میرسه که حمایت از این قطعنامه توسط کانادا همچنان برای سالهای آینده هم ادامه پیدا کنه. فرداد. ممنونم از تو مهسا مرتضوی، خبرنگارمون در تورنتو کانادا. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو با ما. آقای خلدی، دو نکته: یک، به نظر میسه که اجماع کامل وجود نداره، هرچند تصویب شده رأی مخالف و ممتنع کم نبوده، و دو، چقدر به قول انگلیسی‌ها دندان داره اصلا قطعنامه‌ها این چنینی؟ خدمتتون دور میفرستم جناب فرزاد گرامی و خدمت همه مخاطبان برنامه 24 عرض کنم به حضورتون که متاسفانه خیلی دندان نداره، ولی از طرفی میشه گفت که این قطعنامه حداقل یک تأکیدی هست از طرف اکثریت اعضای سازمان ملل که به هر حال نقش عمده‌ای توی شورای حقوق بشر سازمان ملل، توی مسئله مربوط به کمیته حقیقتیاب و مانند اون بازی میکنن، که پیگیری خواهد بود و حداقل کشورهایی که رأی دادن متفق القول هستند که تحریم‌های حقوق بشری رو علیه جمهوری اسلامی در کنار دیگر تحریم‌ها به اجرا در بیارن. بنابراین ما داریم به اون سمت میریم که حتی اگر قطعنامه‌های سمبولیک مانند این به تصویب برسه، اون جاهای دیگه‌ای که توانایی وجود داره برای اینکه قطعنامه‌های محکمتر به تصویب برسه صادر بشه، و حتی اگر بعدها مسائلی اتفاق افتاد که در داخل ایران مثل قتل عام وسیع معترضان و مانند اون که احتیاج به این بود که اقدام در واقع مشترک و عمومی انسان دوستانه صورت بگیره، حتی اگر شورای امنیت رأی بهش نده، بالاخره مجموعه از کشورهای منطقه یا کشورهای اروپایی ناتو در اون مورد یک اقدامی بکند. چقدر به نظرتون جمهوری اسلامی زیر تاثیر
این اقدامات ممکنه رفتارش رو تغییر بده؟ چون فقط موضوع قطعنامه نیست، الان می‌بینیم تحریم‌های زیادی هم وضع میشه در خیلی از قلمروها، از استرالیا گرفته تا کانادا سپاه پاسداران رو در فهرست گروه‌های تروریستی قرار میدن. به خصوص بعد از جنگ 12 روزه آیا شما نشانه‌هایی می‌بینید که در بخش فرامرزی دست کم جمهوری اسلامی کمی عقب نشینی کرده باشه؟ متاسفانه من هیچ نشانه‌ای در این مورد نمی‌بینم و برعکسش رو در واقع می‌بینم که جمهوری اسلامی به خاطر این توهم که چون در نتیجه جنگ 12 روزه سرنگون نشده، با وجود اینکه پوزش به خاک مالیده شده، قوی‌تر شده، داره اقداماتی انجام میده. همین گزارشی که موساد به دولت اسرائیل داده بود که منجر به اخراج سفیر جمهوری اسلامی در استرالیا شد، اقدامات شیطنت آمیزش رو داره تشدید میکنه و به نظر من کسانی که کنشگر حقوق بشر هستند در خارج از ایران و همچنین مخالفان جمهوری اسلامی در خارج از ایران بیش از پیش باید مسائل امنیتی شخصی خودشون رو رعایت بکنن. روزنامه‌نگارانی، بنده رو عفو فرمایید، همکاران شما، خود شما، بقیه من، از جنگ 12 روزه به این طرف بیشتر جانتون در معرض خطر هست و جان کنشگران حقوق بشری و مخالفان جمهوری اسلامی هم بیشتر در معرض خطر است و اتفاقاً به خاطر یه همچین قطعنامه‌ای نیروهای سپاه، نیروی قدس، نیروهای تروریستی فرامرزی جمهوری اسلامی ممکن هست جری‌تر بشن و آتش به اختیارانه دست به اقداماتی بزنن که کار رو برای جمهوری اسلامی به خصوص با وجود پرزیدنت ترامپ در کاخ سفید سخت‌تر بکنه. ممنونم از شما. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو. کیف میگه برای اولین بار یک نفتکش ناوگان سایه روسیه رو در دریای مدیترانه با پهپاد هدف قرار داده. حمله‌ای که پوتین در واکنش گفته روسیه پاسخ شدیدی به اون میده. اما همزمان با ادامه تلاش‌های دیپلماتیک برای پایان جنگ روسیه و اوکراین، کرملین میگه کیف برای مذاکرات صلح آمادگی نداره. ولادیمیر پوتین همچنین طرح اتحادیه اروپا برای استفاده از دارایی‌های مسدود شده مسکو رو دزدی خونده. جزئیات بیشتر از همکارم نیلوفر پور ابراهیم در پاریس. بعد از مذاکرات بسیار، اتحادیه اروپا در نهایت برای اعطای وام 90 میلیارد یورویی به اوکراین به توافق رسیدن، هرچند که قرار بود این وام از طریق دارایی‌های مسدود شده روسیه در بلژیک تأمین مالی بشه، اما در نهایت بلژیک رضایت نداد که از این پول استفاده بشه. کشورهای دیگه‌ای هم بودن که مخالفت می‌کردن در نهایت با استفاده از این پول و در نهایت کشورهای اروپایی رفتن به دنبال پلن بی یا اعطای وام به اوکراین با پشتوانه بودجه‌ای که برای اتحادیه اروپا در نظر گرفته شده در سال آینده. با وجود این کشورهای اروپایی میگن که دارایی‌های مسدود شده روسیه در اتحادیه اروپا به صورت نامحدود مسدود شده خواهد ماند تا زمانی که در واقع روسیه به این جنگ پایان بده و همینطور غرامت‌های مورد نیاز اوکراین رو به این کشور پرداخت بکنه بابت خسارت‌هایی که زده به اوکراین در جریان جنگ. همزمان ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه هم اشاره کرده به این موضوع، گفته که اقدامی که کشورهای اتحادیه اروپایی برای استفاده از دارایی‌های مسدود شده روسیه در نظر داشتن انجام بدن یک دزدی آشکاره. میگه حتی دزدی معمولا در خفا انجام میشه ولی اونها به صورت آشکارا میخواستن چنین اقدامی رو انجام بدن، ولی میدونستن که چنین اقدامی میتونه پیامدهای جدی برای اونها داشته باشه و اگر دست به چنین اقدامی بزنن روسیه هم اقدام قضایی متقابل انجام میده. در هفته‌های گذشته خبرهای منتشر شده بود در مورد اینکه حتی دولت آمریکا هم فشار آورده به برخی از کشورهای اروپایی برای مخالفت با طرح استفاده از دارایی‌های مسدود شده روسیه در اتحادیه اروپا. فرشته پزشکارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ماست. خانم پزشکان، خیلی این بحث استفاده از دارایی‌های مسدود شده روسیه مطرح شده. ممکن آمریکایی‌ها راحت‌تر در مورد موضوعات این چنینی حرف بزنن، ولی اروپایی‌ها در همسایگی روسیه زندگی می‌کنن و دیر یا زود بالاخره این تنش یا کاهش پیدا می‌کنه یا تموم میشه.
چقدر فکر میکنید که واقع گرایانه هست برای پایتخت‌های اروپایی که بخوان دارایی‌های روسیه رو استفاده بکنن و بعد این چه سیگنالی میتونه بفرسته در طولانی مدت برای سرمایه‌گذاری‌های خارجی، برای پول‌های دیگر، برای کشورهای دیگری که ممکنه در اروپا منافعی دارن؟ به نظرم دو بخش سوال شما. یکی اینه که چقدر اروپایی ها ممکنه این کار رو بکنن برای اینکه این جنگ تمام میشه. من به نظرم بیشتر از این جهت که روسیه حاضر نیست پا پس بکشه و عواقبش بعد گردن این پایتخت‌های اروپایی خصوصا بلژیک رو ممکنه بگیره. به خاطر همین اونها مخالفت کردن، در موردش پا پس کشیدن. تبعات دیگه ای میتونه داشته باشه برای سرمایه‌گذاری‌های آینده همونطوری که گفتین. ولی مهمترین نکتهش اینه که هم در داخل اتحادیه اروپا اختلاف نظر هست در مورد این مسئله. چکسلواکی، مجارستان، اسلوونی هیچ کدوم از اینا موافق نبودن. حتی فرانسه خبر اومده بیرون که موافق استفاده از این نبوده. در نظر بگیرین که اراده روسیه اینه که این جنگ ادامه داشته باشه. روسیه با اروپا در یه منطقه دامن اروپا رو خیلی بیشتر میتونه بگیره هر چقدر این فضای تنش بالاتر بره و اونها میخوان از درگیری مستقیم جلوگیری بکنن و همین الان به اندازه کافی پاشون گیر هست در اوکراین. به خاطر همین فکر میکنم هم مسئله حقوقی و تبعات اقتصادی میتونه برای بانک های این کشورها داشته باشه که حاضر نشدن تبعاتش رو بپذیرن، همین که از نظر منافع ملی و اون ایدئولوژی که این کشورها دارن تضاد منافع بین کشورها هست. یه بلوکی هستن که اصلا خودشون رو در این ماجرا دخیل نمیبینن و نمیخوان دخالت کنن، همون که سه تا کشور مجارستان، چکسلواکی و اسلوونی، حتی ایتالیا. و همین دلیل من فکر میکنم بعیده این نشون میده که در داخل اتحادیه اروپا ضعیف‌تر از اون چیزی که سعی میکنه به عنوان یک بلوک خودش رو نشون بده. البته چک و اسلواکی مدت‌هاست از هم جدا شدن، الان دو کشور جدا، جمهوری چک و اسلواکی فکر میکنم منظورتون بود. چقدر فکر میکنید که اتفاقا به همین دلیل هستش که اروپایی ها وام دارن میدن به جای اینکه از پولهای مصادره استفاده کنن؟ چک و اسلوونی منظورم بود، مرسی که اصلاح کردین. ولی وامی که دارن میدن قرار نیست غنیمت تا موقعی که غنایم مسئله جنگ روسیه و اوکراین حل شده باشه این وام پس داده بشه. بنابراین خب اوکراین خیالش راحته که فعلا نیازی به بازپسدهی این وام نداره، ولی عملاً به عنوان یک کشور مستقل نمیتونه تصمیماتی به تنهایی بگیره. نشون داده که کاملا نیازمند حمایت بیرونی هست و حتی خود این وام به تنهایی کافی نیست و اوکراین و کانادا و شاید آمریکا ناچار باشن باز پول بدن به اوکراین. بنابراین فعلا نیازی به بازپسدهی نداره تا وقتی بتونه غنیمت بگیره از روسیه. این برای اوکراین مثبته، ولی تبعاتش اینه که خب مشخصا تحت تاثیر تصمیم‌های کشورهای دیگه خواهد بود. خودش نمیتونه از خودش به تنهایی دفاع بکنه و روسیه میتونه از این استفاده بکنه، جلو ببره منافعش رو و در نهایت با فشار روی اوکراین و همینطور همکاری با آمریکا و آقای ترامپ که میخواد این جنگ رو خاتمه بده سعی بکنه زمین‌های بیشتری بگیره، منافع بیشتری به دست بیاره. و میگم تبعاتش حالا در مورد اوکراین که مشخصه در دراز مدت، در مورد اتحادیه اروپا هم به نظرم خیلی راحت نشون میده که از نظر بلوک واقعا اینها نمیتونن با این شیوه اروپا رو جلو ببرن و یه نیروی تاثیرگذاری باشن در آینده دنیا. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین الملل از واشنگتن. دولت آمریکا برنامه لاتاری گرین کارت رو معلق کرده. کریستی نوم، وزیر امنیت داخلی آمریکا، گفته مظنون تیراندازی مرگبار در دانشگاه براون و همینطور پرونده قتل یک استاد دانشگاه MIT پیشتر از طریق این برنامه گرین کارت آمریکا رو دریافت کرده بود. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت به ما پیوسته. آقای معماریان، چه عواقبی میتونه داشته باشه این اقدام دولت آمریکا؟ آیا فکر میکنید میتونه دائمی بشه؟
باید دید که واقعا این مسئله توقف به یک اقدام دائمی منجر خواهد شد یا اینکه واکنشی هست به اتفاقی افتاده. همونطور که میدونید سالانه حدود 50 تا 55 هزار نفر از طریق این ویزا فرصتی می‌دارن که به آمریکا مهاجرت بکنن. این ویزا از سال 1990 ایجاد شده توسط کنگره آمریکا و یکی از مسیرهایی هستش که افرادی که مثلا درآمد بالا ندارن یا شغل تحصیلات بالایی ندارن میتونن این فرصت داشته باشن که به ایالات متحده مهاجرت بکنن. دلیلی که ایجاد شده اصلا اسمش هست ویزای تنوع، دایورسیتی ویزا هستش. میگفتن که کشورهایی هستن که میزان کسانی که مهاجرت میکنن با آمریکا از اون جاها بسیار پایین هست. برای اینکه تنوع افراد از کشورهای مختلف در ایالات متحده به اندازه کافی باشه، هر سال یک فرصتی رو ایجاد میکنن برای برخی از کشورها که این کشورها هر سال هم تغییر میکنه که اینا به آمریکا بیان. بنابراین اگه این کار انجام بدن، این ویزا، این افراد این فرصت از دست خواهند داد. سالانه میلیون‌ها نفر، سال 2025 20 میلیون نفر برای این 50,000 تا ویزا در واقع اپلای کردن، درخواست کردن و خب خیلی کسانی که الان در پروسه این هستن، در روند این هستن که ویزاش اون صادر بشه یا برن برای مصاحبه، با این تردید مواجه هستن که آیا این اقدام باعث خواهد شد که کلا این پرونده هوا بره یا اینکه به هر حال حداقل در مورد کسانی که وارد مصاحبه شدن و کارشون جلو رفته این روند ادامه پیدا میکنه. یک فاجعه بوده، ولی به گمانم همون مسیر فکری رو که دولت ترامپ پیش گرفته داره بهش کمک میکنه به شکل اینطور نیست، برای که دوباره یک بهانه دیگره برای محدود کردن بیشتر مهاجرت به آمریکا. کاملا همینطور هست. در طی سالهای گذشته یک مسئله داخلی اتفاق افتاده. اون مسئله داخلی باعث شده که یک بهانه ایجاد بکنه، یک زمینه ایجاد بکنه برای اینکه محدودیت‌ها در خصوص مهاجرت سخت‌تر بشه. مثلا در مورد یک شهروند افغانستانی که در چند ماه گذشته ما شاهد بودیم، چند سال پیش یک شهروند ازبک در خصوص یک حادثه تروریستی در نیویورک به حال حادثه مسئله ایجاد کرد که به حال محدودیت ویزایی رو تشدید کرد. الان 39 کشور در لیست کشورهایی هستن که اصلا کلا ممنوع هستن. اون مسئله که مطرح شده در دولت آقای ترامپ در زمان کمپینشون که مهاجرت غیرقانونی رو ایشون گفتن که کنترل میکنن، الان وارد پروسه یا مرحله کنترل کردن و محدود کردن مهاجرین قانونی شده. مثلا کسانی که پناهندگی میگیرن نزدیک 1.5 میلیون نفر هستن که در روند این هستن که بتونن که پروندهشون رو تموم کنن و به آمریکا بیان. اینها پرونده‌هاشون الان متوقف شده. از 39 تا کشور نمیتونن مهاجرت بکنن که دانشجوها، کسانی که به هر حال می‌خواستن بیان اینجا تحصیل بکنن، باز برخی از اینا ممکن بود در طی سال‌های آینده بمونن اینجا. این روندش کاملا میشه گفتش که متوقف شد یا اینکه بسیار کاهش پیدا کرد. بنابراین ما شاهد یک کاهش بسیار جدی در حوزه مهاجرت قانونی به آمریکا هستیم و کسانی که میخوان مهاجرت بکنن کارشون بسیار بسیار سخت‌تر هستش و در این زمینه میشه گفتش که خب در مورد دائمی بودنش باید دید که دادگاه‌های آمریکا چه تصمیمی خواهند گرفت، چون که این مثلا در مورد ویزای لاتاری کنگره آمریکا تصویب کرده بوده و باید دید که آیا کنگره آمریکا در قبال اون واکنششون خواهد داد یا اینکه نه. بنابراین بسیار از این تصمیمات به دادگاه خواهد رفت و بعد از اون ممکن است که دائمی بشه. ممنونم از شما. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت. یک گروه هنری و رسانه‌ای موزیک ویدئویی به یاد فرامرز استانی، خواننده و آهنگساز برجسته ایرانی به نام خورشید عشق منتشر کرده. اثری با الهام از ترانه اگه یه روز و با تم زن زندگی آزادی که در اون شاهزاده رضا پهلوی هم درام میزنه. میدونم که من خواهم بود میانه برای بچه‌هایی که به من همیشه مهر داشتند. میدونم اگر جسمم هم نباشه روحم با اونها خواهد بود، ولی میدونم که اون روز بسیار نزدیکی که من بتونم باشم. چند روز بیشتر از درگذشت فرامرزجان نگذشته بود که من توی ترافیک 2 خط شعر و یه ملودی به ذهنم رسید. خیلی با ذوق و شوق اینو ضبط آدیو کردم، فرستادم برای شاهین. ایران میشه یه خونه
شب و همه روزاش بنابش خورشید عشق پشت بوم خونه هاش. یاد تو و ترانه هات با ما میمونه تا ابد، میرسه آینده خوب تموم میشن روزای بد. عشق حروم کردن به ما، غریبه با شادی شدیم، فریاد زدی زن زندگی در پی آزادی شدیم. عشق حروم کردن به ما، غریبه با شادی شدیم، فریاد زدی زن زندگی در پی آزادی شدیم. فقط یه آهنگ نیست، باید یادبود فرامرز باشه. نمیتونه فقط یه آهنگ باشه که داریم می‌نویسیم و ضبط میکنیم. باید چیزی باشه که فرامرز رو به مردم نشون بده که چی بود و چه اسطوره‌ای بود. بعد یه دفعه من به ذهنم رسید، گفتم ببین چی میشه که از شاهزاده عزیز بپرسیم بیاد آهنگ بزنه برامون، بیاد درامو واسه ما بزنه. خب من اولش شاهزاده او مای گاد ولی چی کار کنم؟ بگم به شاهزاده، بگم به مرجان صحبت کردم، گفتم بگیم به شاهزاده یا نگیم. یادم حرفایی که بارها با هم دیگه میزدیم با فرامرز و دیگر دوستان و اصلا جنبش زن زندگی آزادی، آخرش صحبت میلیون ها به خصوص جوان مملکت هست. ما همین یه ماه پیش که تو آلمان جلسه داشتیم، تمام این به اصطلاح آسیب دیدگان چشمی بودن اونجا، کسانی که در انقلاب مهسا کشته دادن، مادرای داغدار. بعد کردم فکر این میفته که اصلا تمام این آهنگ به خصوص این شعر به خصوص در اصل حتی فراتر از یاد بوده از فرامرز هستش، ولی به خاطر اوناست. ما که مدت هاست که با هم گهگداری جمع میشیم و با هم موزیک میزنیم. وقتی شاهین این ایده رو مطرح کرد، خود آهنگم شنیدم، گفتم اولا خیلی خوشم آمد از خود شعر و معناش، و سه چیز برای من این وسط مهم بودی که خب یاد بوده فرامرز، دوست مشترک هممون، و به خصوص این مسئله جنبش زن زندگی آزادی که خود فرامرز تو خیلی از تظاهرات میرفت، همسرم میرفت، دیگران میرفتن، و تو ذهنم تداعی شد که ما به بهترین شکلی میتونیم نه تنها این یادبود رو برگزار بکنیم، بلکه اون پیام اصلی شعر رو منتقل بکنیم که واقعا نقطه امیده، یعنی خیزشی از تاریکی به سوی روشنایی و امیدواری. وقتی بچه‌ها به من زنگ زدن و قبلشم این آهنگو شنیدم، احساس کردم این داستان فرامرزه. یعنی هم پشتیبانیش از جنبش زن زندگی آزادی و همینجور که شاهزاده عزیز اشاره کردن، فرامرز و من همیشه در خیزش‌های مختلف شرکت کردیم. برای همین وقتی دوستان با این عشق جلو اومدن و بعد هم شاهزاده عزیز به ما پیوستن، برای من واقعا افتخاریه که هر جوری که از دستم برمیاد پشتیبانی بکنم. میرسه آینده خوب تموم میشن روزای بد. عشق حروم کردن به ما، غریبه با شادی شدیم، فریاد زدی زن زندگی در پی آزادی شدیم. خود مرجان فکی اصلانی، همسر فرامرز اصلانی از مریلند با ماست. خیلی ممنونم خانم اصلانی که دعوت ما رو پذیرفتید. یکم بیشتر به ما بگید در مورد پیشینه این طرح، از کجا ایدهش آمد و چطور پردازش شد. فردا جون سلام و ممنون از این که از من دعوت کردین که توی این برنامه باشم. قبل از هر چیزی این فرصتی است که من از تک تک علاقه‌مندان و هنرمندان و عزیزان دیگری که در سراسر دنیا به ویژه در داخل ایران که به یاد فرامرز عزیز ما کارهای هنری انجام میدن و برای ما ارسال میکنن سپاسگزار باشم. سعی میکنم که خیلی از این آثار رو در صفحات مجازی فرامرز منتشر بکنم. همینجور که میدونین خودت فرامرز واقعا یه ایران دوست بود و به تمام معنا ایران رو دوست می‌داشت و تا آخرین لحظه فکرش و حتی موزیکی گوش میداد درباره ایران بود.
در تمام مدت جنبش زن زندگی آزادی و همیشه همراه مردم و صدای مردم در داخل ایران بود و فراجنایی بود و از همبستگی ایرانی‌ها حمایت می‌کرد. براش واقعا خیلی مهم بود. این کار تازه از ایده تا اجرا رو با تعدادی از دوستان بسیار عزیز کنار هم جمع شدیم و تهیه کردیم. کاری پر از احساس که واقعا روزی که برای اولین بار شنیدم و حتی امروز که با هم بعد از چند ماه که روش کار کردیم به اشتراک گذاشتیم، منو واقعا منقلب کردش. مطمئنم که فرامرز هم این کار رو که به تمام عشق به ایران عزیزمون تهیه شده رو حتما اگه اینجا بود اونم اینو دوست می داشت. از واقعا دلم میخواد از تمامی دوستان واقعا تشکر بکنم، به خصوص از دوستان عزیز و قدیمی من و فرامرز، شاهزاده رضا پهلوی، شاهین بارتپور عزیز، امیر سلیمانی عزیز و همینطور جوانان هنرمندی مثل پندار جون و صدای و صحبا عزیزمون که واقعا تازه با هم آشنا شدیم و لطف کردن که روی این پروژه با ما بودن. هر کی که بیشتر دلش میخواد راجع به این ویدیو بدونه، همه رو تشویق میکنم که فیلم کامل رو برن روی یوتیوب نگاه کنن. اونجا تمام توضیحات داده شده که از کجا شروع شد و ایده چی بود و چجوری به این اجرا ما رسیدیم. برای اینکه شیرین تر باشه پیشنهادم اینه که اون ویدیو رو برن کاملش رو روی یوتیوب چنل فرامرز نگاه بکنن. فرامرز اصلانی و شما شاید از معدود خانواده‌های هنرمند ایرانی هستید که در ساحل شرقی آمریکا زندگی می‌کنید. معمولاً اونها در کالیفرنیا هستند و شاید به همین واسطه بوده که در زمینه‌های سیاسی آقای اصلانی خیلی نقش پررنگتری در زمان حیاتشون داشت. من بارها در واشنگتن دیده بودم که در این تظاهرات، به خصوص تظاهرات جریان زن زندگی آزادی شرکت می‌کرد. و الان در این اثر هم به نظر می‌رسه که دو نکته کلیدی در مورد کار ایشون، همون فعالیت‌های سیاسی به خصوص در جریان جنبش زن زندگی آزادی و هم معروف‌ترین ترانه او اگه یه روزی در تم این کار جدید دیده میشه. بله کاملا درسته. واقعا هر موقعی که میتونستیم من و فرامرز توی پروتستا بودیم و پشتیبانی داشتیم میکردیم و سعی میکردیم که صدای مردم در ایران باشیم. و معمولا هم پیش نمیاد که یک نفر در گروه موسیقیش درامر سلطنتی داشته باشه. در این آهنگ شما از شاهزاده رضا پهلوی هم استفاده کردید و درام اون رو نواخته. ایشون خودشون واقعا لطف کردن و وقتی که میگم باید برین داستان رو گوش بدیم، نمیخوام ویدیو رو خراب بکنم، اگر برین و اون behind the scenes که بعد از ویدیو میاد توی یوتیوب ببینین، واقعا خودشون لطف کردن و شاهین جون ازشون این خواهش رو کرد و برین بقیه داستان رو گوش بدین اونجا. حتما. یه فرصت کوتاه حدودا 1 دقیقه دیگر هم داریم. خانم اصلانی میخوام ازتون بپرسم، الان حدود 1.5 سال از درگذشت همسرتون میگذره، چه میراثی به نظرتون از او به جا مانده و چه چیزی در کار او بوده که اونقدر این رو ماندگار کرده که هنوز هر جا میرید بسیاری از آهنگ‌های او رو میشنوید؟ والا برای من سوال خیلی سختیه که جواب بدم، به خاطر اینکه فرامرز خب 40 ساله، بیشتر از 40 ساله که ما داریم هممون به موزیکش گوش میدیم و شعراش همه ماندگاری، برای اینکه همیشه از قلبش میومده شعراش. یعنی فرامرز تو چند تا از مصاحبه‌هاش گفته که مثلا شعرهایی که خیلی شعر مینوشت ولی شعرهایی که خوب بودن و که خودش میخواست بخونه، شعرهایی که به نظرش خوب نبودن و برای همین مثلا کمکار بود ولی کاراش خیلی درست بود به نظر. ممنونم خانم اصلانی و ممنونم از شما که بیننده ما بودید.